ای فرزندی سنگدل، ای فرزندی بیره، ای فرزندی عزیز، ای فرزندی جو، کجایی کجایی کجایی؟ باز یک سال دیگر بگذشت. یک سال بی فرزندی، یک سال پر از درد، یک سال پر از غم. وجودم کوه پرتقیانی حسرت هاست ای دریا، و سنگی نامرادی استخوانم را همی ساید. وگر بار غمم را افکنم بر پات ای دریا، نگنجی در مسیری محکمی دیوار خود شاید. سلام مادر جان. سلام یولا، یگان خبر هست؟ ها خبر ناز مادر جان، همون مکتوبی که شما دیر باز انتظار بودید من آوردم. انا مادر جان. مادر جان مادر جان، همش ناز می شود مادر. مالش مادر، من میروم. خیلی یولا. مادر جان غم نخورید، همش ناز می شود مادر جان.
سلام مادر جانم، سلام بنده دل و جانم. در حبس دیوارهای زندان بسیار چیزها رو فهمیدم. میخوام سر به زانوت گذارم و دستانت رو ببوسم، اما چه چاره که شب و روزم یک رنگ. پنجره زندانم محکم، پسبانم بیدار و کت خوابم سخت و سرد است. مادر جان، ما همه زندانی ها قسمت گوناگون داریم، اما یک رنج، یک عذاب. آن هم دوری و بی نصیبی است از سایگاه مهر تو مادر. مرا ببخش که مهر و محبتت را قدر نکردم. امروز برایم آخرین روز است. فردا مرا